در پهنه سبز شهر پوتسدام و در کنار قصر سانسوسی پره‌های گردانی که آسیاب بادی خودنمایی میکنه تا به ما یادآوری بکنه که نان و فرهنگ نان بخش جدایی ناپذیر از فرهنگ آلمانیه و این اهمیت تا به اندازه‌ایه که 3000 گونه متفاوت از نان در آلمان و همچنین پیشینه و فرهنگ وابسته به اون در فهرست میراث جهانی یونسکو ثبت شده. با ما همراه باشید تا در این قسمت نگاهی به این آسیاب بادی قدیمی بندازیم و همچنین در مورد نان و پیشینش در آلمان صحبت بکنیم. این مرد و لباس پروسیش به ما یادآوری میکنه که سازه آسیاب بادی و همچنین قصر سانسوسی مربوط به دوران امپراتوری پروسه و توسط پادشاهان پروسی ساخته شده. اگر با ما همراه بوده باشید میدونید که ما در یک قسمت در مورد پادشاهان پروس صحبت کردیم و همچنین در 3 قسمت در مورد قصر سانسوسی و همچنین معماری روکوکو صحبت کردیم. من لینک این قسمت ها رو در توضیحات برای شما قرار میدم که اگر لازم دونستید بعد از تماشای این قسمت به سراغ اونها برید و امیدوارم که از اونها لذت ببرید. اما ساختمان فعلی آسیاب بادی 3مین سازه‌ایه که در این مکان به عنوان آسیاب بادی ساخته میشه. سازه اول در زمان فریدریش ویلهلم اول در پوتسدام ساخته شده، زمانی که او پوتسدام رو به عنوان محل حکومت و همچنین محل استقرار سربازخانه‌اش انتخاب کرد و آسیاب‌های بادی وظیفه تامین آذوقه سربازان رو داشتند. البته این آسیاب به این شکل ساخته نشده بود بلکه معماری دیگری داشته و شکل کنونی اون مربوط به سازه دومه که به دستور فریدریش ویلهلم دوم در این مکان ساخته شده. او به معمار خودش دستور داد که به سبک آسیاب‌های هلندی که آسیاب‌های زیبایی بودند یک آسیاب در همان نقطه آسیاب قدیمی و با تخریب بقایای اون آسیاب بسازه و اون رو تبدیل بکنه به بخشی از زیبایی کاخ خودش و بدین ترتیب آسیاب جدید با شکل و شمایل هلندی در اون مکان ساخته شد. این آسیاب در طول سالیان عمر خودش فراز و نشیب‌های زیادی رو دید، اما در حین جنگ جهانی دوم و در حقیقت در زمان فتح برلین توسط یک گلوله بازوکا تخریب شد و پس از اون به دلیل آتش سوزی و همچنین موج‌های انفجاری متفاوت به طور کلی نابود شد. سازه‌ای که ما امروز در این مکان به عنوان آسیاب بادی می‌بینیم سازه سومیه که ساخته شده و در واقع در حوالی 1990
تقریباً چند سال پیش از جشن‌های 1000 سالگی شهر پوتسدام توسط شهرداری پوتسدام توجه ویژه‌ای به این مکان شد و آنها تصمیم گرفتند تا از روی عکس‌های باقی مانده از ساختمان دوم مجدداً این آسیاب بادی رو بازسازی بکنن و در واقع اون رو با همون شمایل آسیاب‌های هلندی دوباره به نمای قصر سانسوسی اضافه بکنن. اگرچه این ساختمان در بخش پایینی اون به شکل موزه در اومده و بازدید کنندگان میتونن با تاریخچه این آسیاب در این بخش آشنا بشن، در قسمت بالایی ساختمان همچنان به عنوان یک آسیاب مورد استفاده قرار میگیره. به این معنی که چند آسیابان در اون مشغول به کار هستن و گندم رو تبدیل به آرد میکنن. آردی که در نهایت به شکل بسته‌بندی در همان بخش پایینی ساختمان و در غرفه هایی برای فروش عرضه میشه و بازدید کنندگان میتونن اون رو تهیه بکنن. شیوه تبدیل گندم به آرد هم همون شیوه قدیمی آسیاب کردنه، به این معنی که در واقع ساختمان و دستگاه ها به همون شکل مورد استفاده قرار میگیره و آسیابان ها به همون شکل گندم رو تبدیل به آرد میکنن. در ابتدای ویدیو اشاره کردیم که در آلمان نانهای مختلفی پخته میشه. در حال حاضر با بیش از 3200 نان مختلف به ثبت رسیده، آلمان به نوعی قهرمان جهان در بخش نانه. به این معنی که هیچ کشور دیگه‌ای چنین تنوع و کیفیتی رو نداره. تمایز اصلی بین نان‌های مختلف در آلمان غالباً به دلیل تفاوت آرد اونهاست. در واقع آرد تمامی نان‌ها در آلمان از گندم به دست نمیاد، بلکه مقدار زیادی از اون از چاودار هم به دست میاد. اگه برای شما هم سواله که چاودار چیه، در واقع باید بگم که چاودار یک غله است که بسیار از لحاظ ظاهری به گندم نزدیکه، اما طعمش به خوش‌طعمی گندم نیست و به همین دلیل نان‌هایی که معمولاً با آرد چاودار تولید میشه در خارج از آلمان خیلی محبوب نیست. اما به طور کلی نانها رو میشه به 4 دسته یا گروه تقسیم کرد. گروه اول نانهای چاودار هستن که حداقل 90% آرد اونها از چاودار و مابقی از گندم و یا جو
به دست میاد. نان چاودار مخلوط نانیه که آردش در نسبتی حدود 51 تا 89% از آرد چاودار و مابقی از سایر غلات به دست میاد. نان گندم مخلوط هم نسبت 51 تا 89% آرد گندم رو داره و نانی که به اسم نان گندم در آلمان معروفه حداقل 90% از گندم تهیه شده. اگر تا اینجا با ما همراه بودین میخوام ازتون خواهش بکنم که حتما گلنز چنل رو سابسکرایب کنید و این ویدیو رو لایک کنید و نظراتتون رو برامون بنویسید. نظرات شما برای ادامه راهمون خیلی مهمه. اما دلیل وجود تنوع بسیار بالای نان در کشور آلمان چیه؟ 2 تا دلیل عمده رو برای این تنوع میشه اشاره کرد. نکته اول در واقع مربوط به اقلیمه. در واقع خاکی که در سرزمین آلمان وجود داره اون رو مستعد کاشت انواع غله میکنه و نهایتاً از انواع غله آردهای متفاوتی به دست میاد که میشه از اونها نانهای متفاوتی هم پخت. دلیل دوم این تنوع یک دلیل تاریخیه. ما میدونیم که مدت زمان خیلی زیادی از تشکیل کشور واحد آلمان یا جرمنی با یک حکومت واحد نمیگذره و پیش از اون این سرزمین متشکل بود از حکومت‌های بسیار زیاد محلی که در نواحی کوچکی حکومت می‌کردند و این به این معنی بود که شیوه‌های مدیریت متفاوتی داشتند و همچنین این شیوه‌های مدیریت متفاوت و به نوعی ایزوله بودن نسبت به سایر حکومت‌های همجوار باعث شد که در درون این جوامع کوچک ذائقه خاصی شکل بگیره که در نهایت منجر به تولید نوع خاصی از نان بشه که با همسایه‌های همجوار خودشون متفاوته و در نهایت امروز که ما نگاه می‌کنیم این تفاوت‌ها و این تکثرها باقی مونده به شکلی که امروز نان با 3200 گونه متفاوت در آلمان تبدیل به یک میراث فرهنگی شده. ما در این قسمت تلاش کردیم که مرور کوتاه بر تاریخچه آسیاب بادی قصر سانسوسی داشته باشیم و در کنار اون هم نگاهی بندازیم به نان، تاریخچش و فرهنگش که در آلمان زبان زده. امیدوارم این قسمت نسبتاً کوتاه مورد توجهتون قرار گرفته باشه و همچنان هم در قسمت‌های بعدی شما را همراه خودمون داشته باشیم. ممنونم ازتون. خدا نگهدار.